حدیثی کودکی و خودپرستی، رها کن خیالی بود و مستی. چو عمر از 30 گذشت یا خود از 20، نمی شاید دیگر چون غافلان زیست. نشاط عمر باشد تا 40 سال، 40 ساله فرو ریزد پر و بال. پس از 50 نباشد تندرستی، بسر کندی پذیرد پای سستی. چو 60 آمد نشست آمد پدیدار، چو 70 آمد 70 آلت از کار. به 80 و 90 چون در رسیدی، بسا سختی که از گیتی کشیدی. وزان گر به 100 منزل رسانی، بود مرگ به صورت زندگانی. اگر 100 سال مال مانی ور یک روز، بباید رفت از این کاخی دل افروز. پس آن بهتر که خود را شاد داری، در آن شادی خدا را یاد داری. به وقتی خوشدلی چون شمع پرتاب، دهن پر خنده داری دیده پر آب. چو صبح آن روشنان از گریه رستند، که برگ خنده را بر لب ببستند. چو به گریه نشاید بود خندان، وزین خنده نشاید بست دندان. بیاموزم تو را گر کارمندی، که به گریه زمان خوش بخندی. چو خندان گردی از فرخنده فاله، بخندان تنگ دستی را به ماله. نبینی آفتابی آسمان را، کز آن خندد که خنداند جهان را. کز آن خندد که خنداند جهان را.